سلام برادرای محترم، اسمم عبدالستار است، از افغانستان هستم و در کشور ایتالیا در شهر روم زندگی میکنم. و مقصد ویدیوی ما اینمی بود که شما هم باید لیسانس داشته باشین و بخیر فول روزه حاصل کنین. مرواره ما هم انشالله این فول روزه حاصل کردیم و بسیار زیاد خوش هستم. ما شاگرد استاد زنبرش هستم و شما میتونین که تلفن خود وردارین، برش زنگ دین، 2 روز 3 روز کلاس مفته بگیرین و پس از او اگه خوشت آمد درس کتش بخوانین، اگه خوشتان نامد کلاس نخوانین کتش. او شما را نمیگه که یا بیا یا نبیا، او فضل خدا خیلی شاگرد داره ما تو رواره، اما ما ضرورت داریم که باید لیسانس بگیریم یا لیسانس داشته باشیم. و او یک گپی از او خیلی خوشم آمد. دم روز اول برای ما گفت، میگه اگه تو سر خود اطمینانی هستی و میتانی که لیسانس بگیری، ما از طرف خود مطمئن هستیم